دوستان گرامی سلام، امیدوارم خوب و صحتمند و سلامت باشید. ما این بار در ولسوالی جاغوری از یک از ولسوالی های ولایت غزنی است و قطعا نام ولسوالی جاغوری در سطح افغانستان برجسته است و ما فعلا در منطقه انگوری و هوتقول ولسوالی جاغوری قرار داریم، جایی که واقعا سرسبز و بسیار دیدنی هست و همون رقمی که شما در ویدیو هم میبینین بسیار یک آب و هوای تازه داره و بسیار یک جای قشنگ و دیدنی هست و در ضمن مردم کاملا علم دوست و با فرهنگ است. در بخش های تعلیم و تربیت، بخش های ورزش، بخش های معارف واقعا ولسوالی جاغوری در سطح افغانستان بی‌نظیر است که خیلی از ویژگی های بارز مردم است. ما فعلا در یک تپه اینجا قرار داریم و امیر رقمی که شما میگیرین از این تپه تقریبا اکثر نقاط هوتقول و انگوری و در مجموع نمای جاغوری قابل مشاهده و دید است و شما میگیرین که هر جایی که خانه و منازل مسکونی دیده میشه اونجا مملو از سرسبزی و مخصوصا درخت های میوه، انواع و اقسام درخت میوه در قسمت شانده شده که واقعا بسیار به زیبایی و قشنگی از این دره افزوده است. شما هم بیشتر ببینین که واقعا چقدر یک جای قشنگ و بسیار دیدنی هست. امیدوار هستم تا آخر این ویدیو را همراه ما باشین تا اینکه از جاهای قشنگ و دیدنی این ساحه یعنی ساحه هوتقول انگوری ولسوالی جاغوری شما بیننده باشین و از دیدن از لذت ببرین. امیدوارم که تا آخر همراه ما باشین.